سلام، به خبر شش خوش آمدید. امروز جمعه 14 ماه عقرب سال 1395 هجری خورشیدی است. در آغاز سرخط چند خبر. انتقاد حکومت از طالبان از بهر استفاده از غیر نظامیان چون سپر. سران طالب ها در اوجه بودن و متاسفانه سپر انسانی جور کردن از مردم ملکی. این یک روز دشوار برای ما در افغانستان بود، زیرا دو سرباز ما در یک عملیات با همکاران افغانمان در کندوز کشته شدند. تأکید رهبران جمعیت اسلامی بر تغییر نظام متمرکز در کشور. در این اواخر شاهد بحث‌های جدی میان رهبران حکومت وحدت ملی هستیم که نباید در شرایط حساس کنونی کار به اینجا می‌رسید. هشدار رئیس جمهور غنی به حراس افغانان و تأکید وی بر گرفتن انتقام خون غیر نظامیان در غور. جان باختن خبرنگار آریانا نیوز در انفجار در ولایت هلمند. پس اختر شدن پیکارهای انتخاباتی نامزدان انتخابات ریاست جمهوری ایالات متحده آمریکا. حکومت افغانستان سپر قرار دادن غیر نظامیان را سوی طالبان علت اصلی رویداد اخیر در کندوز می‌داند. رئیس اجرایی حکومت بر جلوگیری از تلفات غیر نظامیان از سوی نیروهای دولتی کشور تاکید می‌ورزد و می‌گوید که کارگیری طالبان از غیر نظامیان چون سپر یک کار بزدلان است. در همین حال وزیر دفاع ایالات متحده آمریکا تأسفش را درباره رویداد کندوز ابراز کرده و تاکید ورزیده که واشنگتن برای تکمیل کردن مأموریتش در افغانستان اراده نیرومند دارد. پهلوهای غم‌انگیزی نبرد. رویداد کندوز قلب‌ها را به درد آورد. در یک درگیری میان نیروهای ویژه ارتش و طالبان در منطقه بوز قندهاری در نزدیکی پل آلچین در حومه شهر کندوز، دست کم 30 غیر نظامی مشمول زنان و کودکان کشته شد. زخمیش 25 نفر برای ما گفتن و شهیدایش که ما اینجا دیدیم بسیار اطفالی خرد و ریزه در مویلش بود، جمعاً 30 نفر. در این میان یک منبع در نیروهای ویژه ارتش میگوید این نیروها هنگام از زمین و هوا با کمک نظامیان خارجی بر این محل حمله کردند که طالبان با دو فرمانده مشهورشان در خانه های غیر نظامیان سنگر گرفته بودند. از چهار طرف حملات را انجام دادند که با این حملات باید قطعات امنیتی هم از خود عکس العمل نشان میدادند. رئیس اجرایی حکومت سنگر گرفتن طالبان در خانه های غیر نظامیان را بزدلانه می داند. سران طالب ها در اوجه بودن و متاسفانه سپر انسانی جور کردن از مردم ملکی و مردم ملکی اطفال بیگناه به شهادت رسیدن که به خانواده هایشان تسلیت می گن. فرمانده پلیس کندوز تایید می کند که دو فرمانده طالبان با 65 تن دیگر کشته شدند. گروه طالبان متاسفانه ماهیتش روی کرد جنگیش همیست که وقتی در محاصره قرار میگیره مردمان ملکی را برای خود سپر انسانی قرار میده. و اما پنتاگون در این باره چنین میگوید: این یک روز دشوار برای ما در افغانستان بود، زیرا دو سرباز ما در یک عملیات با همکاران افغانمان در کندوز کشته شدند و 4 سرباز دیگر آمریکایی زخم برداشتند. افغانان نیز تلفات دیدند. ما با اراده قوی برای تکمیل ماموریتمان در افغانستان فداکاری های قربانیان را گرامی می داریم. با این هم ماموریت پشتیبانی قاطع تعهد می سپارد که برای روشن شدن اتهام های تلفات غیر نظامیان یک جا با نیروهای افغان کار خواهد کرد.
رهبر جمعیت اسلامی افغانستان تاکید می‌ورزد که نظام متمرکز در کشور به بن‌بست رسیده. صلاح الدین ربانی در مراسم گرامی داشت از سال روز جان باختن سید مصطفی کاظمی و همراهانش اختلاف‌ها را در رهبری حکومت برخواسته از تقسیم نشدن قدرت می‌داند و می‌گوید که نظام سیاسی کشور باید تغییر کند. رئیس اجرائیه در این مراسم مستحکم شدن پایه‌های حکومت وحدت ملی را و عملی شدن کامل توافق‌نامه سیاسی ایجاد حکومت وحدت ملی پیوند داده. همه برای اشتراک در مراسم نهمین سالروز جان باختن سید مصطفی کاظمی، رئیس پیشین کمیسیون اقتصاد ملی مجلس نمایندگان و همراهانش گرد هم آمدند. اما این مراسم بهانه می شود تا سیاستگران درباره اوضاع کنونی کشور موضع گیری کنند. در این اواخر شاهد بحث های جدی میان رهبران حکومت وحدت ملی هستیم که نباید در شرایط حساس کنونی کار به اینجا می رسید. این بحث ها نشان دهنده این است که تجربه نظام متمرکز به بن‌بست رسیده. ما تطبیق موافقتنامه را می خواهیم و تطبیق کاملش و او را انشاءالله به خیر مردم افغانستان می دهیم. در پیام جنرال عبدالرشید دوستم معاون نخست جمهور نیز در این مراسم بر تغییر نظام سیاسی در کشور تاکید می شود. راه اندازی انتخابات دی پارلمانی و شوراهای ولسوالی در کشور ما را به تشکیل لوی جرگه تعدیل قانون اساسی نزدیکتر می سازد تا نظام متعادل در افغانستان جای نظام کنونی را بگیرد. شرکت کنندگان این مراسم از پیامدهای خطرناک اختلافهای سیاسی میان رهبران حکومت هشدار می‌دهند. اختلافات داخلی رهبران حکومت وحدت ملی بعد علنی شدن و رسانه‌ای شدنش هم باعث تضعیف رهبری حکومت میشه و هم باعث تشویش مردم میشه. اگر جلو این مسائل نمیگیریم و این مشارکت و وحدت ملی از پایان به صلاح شروع میشه، خاطرتان جمع باشه. او رستاخیز ملی خواد بود، او قیام ملی خواد بود، اینا را فرصت ندید. در این میان سید مصطفی کاظمی یکی از چهره های شمرده می شود که برای خود بسندگی افغانستان در بخش های اقتصادی تلاش می کرد. دید شهید کاظمی این بود که نسل آینده ما نباید وارث کشور ضعیف و قرضدار باشه، ولی ما این را اضافه میکنیم به فرمایشات گرانبهای استاد بزرگوار که نسل فعلی ما متحیر و حیران است. شش عضو پیشین کمیسیون اقتصاد ملی مجلس نمایندگان همراه با بیش از 80 تن که بیشترشان دانش آموزان بودند، 9 سال پیش در انفجار در ولایت بغلان جانهایشان را از دست دادند. رئیس جمهور غنی بگوید که انتقام غیر نظامیان را که به گونه گروهی در غور کشته شدند از هراس افغانان خواهد گرفت. آقای غنی در سفر به نخست بنی کشور به غور تاکید می‌ورزد که حکومت وحدت ملی غوریان را فراموش نکرده و برنامه‌های زیاد برای توسعه این ولایت دارد. جاوید زیارت جاهی در این باره گزارش فرستاده. پس از کشتار بیش از 30 غیر نظامی از سوی جنگجویان داعش در غور، رئیس جمهور غنی برای دیدار با خانواده‌های قربانیان این رویداد به فیروزکوه رفت. رئیس جمهور در دیدار با خانواده‌های قربانیان این رویداد میگوید که از هراس افغانانی که دست به این جنایت زدند انتقام سختی خواهد گرفت. دولت عزادار است، هم اراده انتقام دارد. وای به باشندگان غور وعده می دهد که جاده گردن دیوار را خواهد ساخت و تا ششم ماه دیگر چندین برنامه توسعه‌ای در این ولایت آغاز خواهد شد. اما رئیس جمهور غنی تاکید می ورزد که توسعه غور و عملی شدن برنامه های بزرگ در این ولایت در سایه اختلاف های جدی قومی میان شماری از گروه ها و اقوام این ولایت ناممکن است. مصرف کردن مشکوی کنون مشکل است. نظم میخواد. نظام میخواد. از این جهت هم باید شورای محترم ملی مرکز اساسی در افتیارت شروع میکنون که چطور 3 سال آینده را یک بارگی و یک تعمید موازه جمع. در این سفر بانوی نخست کشور نیز با شماری از بانوان غور دیدار نمود. بانوی نخست کشور بر پشتیبانی جدی بانوان و مبارزه با خشونت در برابر زنان تاکید می‌ورزد.
یک خبرنگار در ولایت هلمند جان باخت نعمت الله ظهیر خبرنگار محلی آریانا نیوز در هلمند صبح امروز هنگام پوشش خبری عملیات نظامیان کشور در حومه شهر لشکرگاه با برخورد موتر حاملش با یک ماین کنار جاده جانش را از دست داد. در این رویداد راننده یک تلویزیون خصوصی دیگر زخم برداشته. نعمت الله ظهیر از سال 2001 به حیث خبرنگار کار میکرد و از نزدیک به 8 سال به این سو خبرنگار آریانا نیوز در هلمند بود. آقای ظهیر باشنده ولایت وردک است و قرار است پیکرش در همین ولایت به خاک سپرده شود. عبدالله حمیم گزارش میدهد. ظهیر سب کجا رواد استی؟ زود اصر کو دست ادا خود است پیکر برای ما کو سم کرده و نو سر تو روانی دی نیجده و گروه چیفت خبری. این گفته های نعمت الله ظهیر خبرنگار تلویزیون آریانا نیوز در هلمند است که تنها چند دقیقه پیش از جان باختنش ثبت شدند. وی همراه با شماری از خبرنگاران صبح روز جمعه به منطقه سورگودر در حوزه دوم امنیتی شهر لشکرگاه که تازه از وجود طالبان پاکسازی شده است رفته بود. اما هنگامی که موترش در کنار جاده می ایستاد انفجاری رخ داد. صاحب بش پر دمینو څنګه مو پاکه خو څلک پاکو موږ اصلا مچر یو پناته دروي پیش راو وایس سوله زیر سب شید. خانواده نعمت الله ظهیر میگویند که او از خردسالی به خبرنگاری علاقه داشت. پر مسلک ته ډیر وفادار و الحمدلله او ډیر اخلاص د ورسره لطف او صداقت او پمینه د خپل وظیفه اجرا کوله. جان باختن این خبرنگار با نکوهش های فراوانی روبرو شده است. حکومت څخه غوښتنه داده چې د هلمند ژورنالیستانو لپاره خاصه هلمند ژورنالیستان په بد وضعیت کې دي، دوی چې کله په ساحه کې رپورټ جوړوي له تهدیدونو سره مخامخ دي. به خانوادهشان تسلیت میگم در مورد خبرنگارا و اهل رسانه و مسئولیتشان توجه نیروهای امنیتی را خواستار هستیم. نعمت الله ظهیر 37 سال داشت. از او 3 پسر و 1 دختر به جا ماندند. زنان که کارهای یک رستوران ویژه زنان را در پایتخت به پیش میبرند از کارشان بسیار خوشنود هستند. این زنان میگویند که با کار کردن در بیرون از خانه اعتماد به نفسشان افزایش یافته و اکنون مشکلات اقتصادیشان را خودشان میتوانند حل نمایند. این زنان از سرمایه‌داران میخواهند که زمینه های کار را برای زنان فراهم بسازند. انیسه شهید گزارش میدهد. اینان شاید نخستین زنانی باشند که کارهای رستورانتی را در پایتخت به پیش میبرند. این رستوران در حدود 2 ماه پیش از سوی یک زن به هدف خود بسندگی زنان ساخته شده است. هیچ کدام از این زنان درباره هتلداری به گونه حرفه‌ای درس نخواندند. با آن هم کارهایشان را به گونه درست به پیش میبرند. بار اولشون که در منتور یک جای کار میکنن و بسیار خوش هستند که یک جای این قسم بر زنها جور شده و یک زن میتونه که بیای آزاد کار کنه. بیشتر این زنان نخستین بار است که در بیرون از خانه کار میکنند و به خانواده هایشان یاری میرسانند. این بانو آرزو دارد تا با کار کردن در اینجا بتواند به تحصیلاتش ادامه بدهد. آرزو دارم کار کنم، درس بخونم. این زنان نمیخواهند در برابر کمره سخن بگویند، اما هر کدام هدفهای بزرگی در سر دارد. هانیه میخواهد روز خودش صاحب رستورانی باشد. خانم ها بتانند پیشرفت کنند، همیشه از پیشرفت ها داشته باشند، چون در رئیسه میتونه خانم موفق باشه کار کنه. از ایجاد این رستوران نیز از سوی یک بانو یک سال هم نمیگذرد و 5 زن در اینجا کار میکنند. ما زنها اولین قدم برای رسیدن به استقلال فکری و استقلال کاری، استقلال اجتماعی برای ما داشتن استقلال مالی است. تا به استقلال مالی دست پیدا نکنیم هیچ کار دیگه در واقع در زندگی ما نمیتونیم انجام بدیم. دوم ماه که اینجا کار میکنم دیگه بخاطر که خانواده مام کمک کنم و بر خودم کم خوب است. در سالهای اخیر ده ها رستوران در پایتخت ساخته شدند که کارهای همه آنان از سوی مردان به پیش برده میشوند. ادامه خبرها.
در استان برگزاری انتخابات سرتاسری ریاست جمهوری در ایالات متحده آمریکا، پیکارهای انتخاباتی دو نامزد این انتخابات جدی تر شدند. هیلاری کلینتون و دونالد ترامپ تلاش دارند که تا روز برگزاری انتخابات هواداران بیشتر داشته باشند. این در حالی است که رای‌دهی از زودهنگام از چندین روز به این سو در این کشور آغاز شده. بر بنیاد نظرسنجی ها تا کنون هر دو نامزد به گونه برابر با هم به پیش رفتند. تنها 4 روز دیگر به برگزاری انتخابات ریاست جمهوری ایالات متحده باقی مانده است. هیلاری کلینتون نامزد دموکرات و دونالد ترامپ نامزد جمهوری خواه تلاش هایشان را برای پیروزی افزایش دادند. آنان به انتقاد از یکدیگر ادامه می دهند. می دانیم که درباره امنیت آمریکا نمی توانیم به هیلاری کلینتون اعتماد کنیم. وضع ایمیل های او را ببینید. آیا می شود با او اعتماد کرد؟ هیلاری شایسته ریاست جمهوری ایالات متحده آمریکا نیست. او ناشایسته ترین فرد است که تاکنون نامزد ریاست جمهوری شده است. در همین حال هیلاری کلینتون می گوید که اگر دونالد ترامپ به ریاست جمهوری ایالات متحده برسد، تبعیض در این کشور به یک کار عادی مبدل خواهد شد. این درست است که بگویم تغییرات خواهند آمد، اما پرسش این است که چه دیگرگونی های رو خواهند داد. آیا یک امریکای نیرومندتر و بهتر خواهیم ساخت و یا امریکایی که در آن از یک دیگر بترسیم؟ انتخابات سرتاسری ریاست جمهوری در ایالات متحده 8 نوامبر برگزار خواهد شد. نظرسنجی ها نشان می دهند که کلینتون و ترامپ در چندین ایالت پا به پای هم به پیش می روند. با این همچنان گزارش کوتاه دیگر از جهان. از رویداد اشغال سفارت ایالات متحده آمریکا از سوی دانشجویان در ایران با آغاز انقلاب اسلامی این کشور 37 سال میگذرد. این رویداد سبب شد تا همه روابط دیپلماتیک و اقتصادی میان دو کشور قطع شوند. ارتش ایران در این روز به واشنگتن هشدار می‌دهد که به تعهدات خود بر بنیاد توافقنامه هسته‌ای پابند باشد. در صورت نقض این توافقنامه تاریخی از سوی غرب، ایران آن را به موزیم خواهد فرستاد. هزاران تن در جاکارتا پایتخت اندونزیا با راه اندازی یک راهپیمایی گسترده ولی این شهر را به کفرگویی متهم می‌کنند و خواهان کنار رفتن او هستند. معترضان میگویند که ولی این شهر که مسیحی است به آیه های از قرآن کریم توهین کرده است. بانوان کرد در کنار نیروهای پیشمرگه کرد در خط نخست نبرد با گروه داعش در شهر موسل می جنگند. در یک نوار تصویری پخش شده دیده می شود که این بانوان با تک تیراندازی ها جنگجویان داعش را آماج قرار می دهند. و این هم چند خبر اقتصادی. نبود سیاست‌های روشن برای بانکداری و توسعه یافتن خدمات بانکی در کشور سبب شدند که در 16 سال گذشته بانکداری در کشور رشد نکند. شمار از مسئولان بانک‌های خصوصی می‌گویند که برای گسترش خدمات بانکی در کشور نیاز است که حکومت چالش‌ها فراراه بانکداری را بردارد. ذبیح‌الله جهان مل گزارش می‌دهد. در حال حاضر از 30 میلیون شهروند کشور تنها 10% آنان خدمات بانکی را به کار می‌گیرند. و اکنون هم بانک‌های کشور نمی‌توانند به دست باز در بخش‌های گوناگون در کشور سرمایه‌گذاری کنند. مسئولان شماره از بانک‌های خصوصی در کشور نبودی راهکار رفشن حکومت به ویژه بانک مرکزی را در بخش توسعه خدمات بانکی، ناامنی‌ها و وجود مشکلات در بخش قرضه‌های بانک‌ها را از علت‌هایی می‌دانند که سبب شده‌اند در 16 سال گذشته خدمات بانکی در کشور رشد چشمگیری نداشته باشند. مشکل اصلی و اساسی در مقابل بانکداری افغانستان کمبود زیربناهای تکنیکی و قوانین نبود قوانین یا عملی نشدن درست قوانین است. بانک ها اگر بخواهد به اصطلاح تولیدات و محصولات جدید در بازار عرضه کنه، اما زیربنای تکنیکی بر اونا مهیا نیست. مشکلات و چالش های در شمار از نهادهای حکومت به ویژه بانک مرکزی وجود دارند. اگر مشکلات بانک ها برطرف شود، بانکداری در کشور رشد خواهد کرد. از سوی هم شمار از آگاهان بخش بانکداری می گویند که به کارگیری از سیستم پرداخت پول با شیوه های برقی و گسترش فناوری های انتقال صریح پول در کشورها یگانه راه گسترش خدمات بانک ها پنداشته می شود.
ما نیاز داریم که شمار زیادی از شهروندان افغان خدمات بانکی را به کار گیرند. این کار گذشته از رشد سرمایه گذاری ها در کشور خطرات مالی را کاهش می دهد و دسترسی مشترکان بانک ها به خدمات معیاری بانکی یگانه راه رشد بانکداری در کشور است. این در حالی است که گفته می شود اکنون هم شمار زیادی از شهروندان کشور پول هایشان را به گونه راکت نزد خود نگهداری می کنند، در حالی که اگر این پول ها به بانک ها سرازیر شوند بیکاری را در کشور مهار خواهند کرد. ازبکستان به کالاهای ترانزیتی افغانستان اجازه ورود به چین را از راه این کشور داد. در حاشیه نشست شانگهای مقام های ازبکستان پذیرفتند که پس از این بازرگانان افغان می توانند کالاهای بازرگانیشان را از راه ازبکستان به چین صادر کنند. مسئولان اتاق تجارت و صنایع با خوشبینی به بهبود روابط بازرگانی افغانستان، ازبکستان و چین از این اقدام حکومت ازبکستان استقبال کردند. در این باره حمزه بی‌حالا جهان مل گزارش ساخته. در گفتگوهای مشترک مقام های افغان و ازبکستانی در حاشیه نشست شانگهای، مقام های ازبکستانی پذیرفتند که پس از این با کالاهای ترانزیتی افغانستان که به چین صادر می شوند اجازه خواهند داد. همکاری های منطقه‌ای کشورها در جلوگیری از مشکلات کنونی بسیار اثرگذار است و در نتیجه این همکاری ها ثبات پایدار میسر می شود. از سوی مسئولان اتاق تجارت و صنایع میگوین با بکارگیری از راه آهن چین و ترانزیت کالاهای افغانستان از راه ازبکستان به این کشور بخش بزرگی از مشکلات بازرگانان افغان برطرف خواهد شد. وعده سپردن که بعد از این باید تمام صادرات افغانستان از راه ریل، از طریق ریل، از مزار شریف بارگیری و به منزل برسه. این کار بسیار خوب است و واقعا یک تسهیلی بسیار جدی در صادرات ما است. در حدود دو ماه پیش با رسیدن نخستین قطار آهن چین به افغانستان، خوشبینی ها برای پیوند شدن افغانستان به راه آهن جهانی چین به وجود آمد. اما به علت اینکه افغانستان توافقنامه ترانزیتی و بازرگانی مشخص با ازبکستان، کشور میانجی چین و افغانستان نداشت، ازبکستان از ترانزیت کالاهای ترانزیتی افغانستان از خاک این کشور به چین جلوگیری کرد. با بیننده های ارجمند رویدادهای ورزشی خبرهای امشب را همکارم مسعود ملک تقدیمتان میکند. آقای ملک سپاسگزارم. خبرهای ورزشی هم تا لحظات بعد. در بازی خیریه جمع‌آوری کمک به بجا شدگان ولایت‌های هلمند و اروزگان، تیم اصغر استانکزی توانست تیم نجیب‌الله زتران را با تفاوت 3-2 شکست بدهد. در پایان این دیدار حمزه هوتک با به دست آوردن 3 ویکت از سوی کادر فنی برگزاری نخبت‌ها بهترین بازیکن میدان برگزیده شد. تیم ملی تکواندوی ITF کشور برای شرکت در بازی‌های دو جانبه با پاکستان در سپار اسلام‌آباد شد. این ورزشکاران برای پیروزی در این پیکارها یک دور تمرینات 3 ماهه را نیز سپری کردند. کاروان دهنفری تکواندوی ITF برای حضور در بازی‌های دوستانه راه سپار پاکستان شدند. این رقابت‌ها بر روز شنبه هفته آینده به هدف تحکیم روابط دوستانه ورزشی و تبادل مهارت‌های فنی تکواندو کاران هر دو کشور در اسلام آباد پاکستان برگزار خواهند شد. قرار است که دومین دور مسابقات در پاکستان از تاریخ 5 نوامبر الی 7 نوامبر در اسلام آباد برگزار شود. از افغانستان به کاروان ورزشی دهنفری با اشتراک ولایت‌های مختلف در این مسابقات حضور پیدا می‌کنند و هدف مسابقات کف بین ملی تکواندو ITF است. تقریبا 5-6 ماه است که ما آماده کامل برای این مسابقات هستیم. هیچ یاد نیستیم تا بتانیم وقتی تکواندوی کشور پارسال نیز در برابر تکواندوکاران پاکستان در یک دور رقابت‌های دوستانه به میدان رفته بودند و در نهایت 10 مدال طلا، 5 مدال نقره و 3 مدال برنز را به دست آورده بودند. فدراسیون بین‌المللی فوتبال یا فیفا یک رشته جریمه نقدی و محرومیت علیه تیم ملی فوتبال ایران را وضع کرده است. این جریمه ها در رابطه با اتفاقاتی است که در دیدارهای اخیر تیم ملی در مرحله مقدماتی جام جهانی رخ دادند. منچستر یونایتد در دیدار خارج از خانه در مرحله گروهی لیگ اروپا با نتیجه 2-1 مغلوب فنرباخچه شد. این در حالی است که یونایتد ها که در دیدار رفت با نتیجه 4-1 حریف ترکی را شکست داده بودند، در این دیدار نمایش پراشتباه داشتند و در نهایت مغلوب حریف شدند. برای آگاه شدن از تازه‌ترین رویدادهای افغانستان و دیگر کشورهای جهان به 4-5-6 به تماس شده و سپس کلید 1 را 3 بار فشار دهید. خدا نگهدار.